دوستا و قومای گل سلام. تقریبا کسته 12:20 بجه شاو است اینجا. ای تایم خواه است باید تیم کسته ما خواهم بودم. لیکن یوتیوب کسته متر یک ویدیو کسته برایم ریکمند کردد که متابیر تو توخ کن. متر که شما میگن سوشل میدیا نربلی شما ویدیوز کسته ریکمند منه based on past interest هم کستم. باز این ویدیو کسته از جوردن پیترسن است اگر شما کسته میشناسین. دیگه یک مرتکه است مطلب سایکولوژیست از کانادا مطلب کم کنتروورشل ٹاپیکارم که است زیاد گپ میزنه. به هر حال مطلب منی نوجوان نسل و خاص طور پر منی مرتکو که است پاپولر است. بازو که است درباره مطلب درباره زیم گفت که مطلب دگو نشست که است دگو مردما که است شی سوال پرسان کرده درباره یهودی مردما که است که یار یهودی مردما که است اوور ریپرزنټیشن دره د منی یک بلوک جایا کسته خاص طور پر د منی سیاست انال د عنوان مثال کسته د منی امریکا کسته پاپولیشن یهودیا کسته شاید 2% پاپولیشن باشه لیکن د مقابل از کسته شما میگن که د منی کانگریس و منی سینیت یعنی د منی پالیټکس امریکا کسته مطلب از لحاظ پاپولیشن کسته اینا بسیار زیاد کسته زیاد کانگریسمن و سینیترز کسته در یک بلوک سینیتر او کانگریسمن کسته جویش کسته انسستری در یا تعلقش قدزی مردم است. امی تر کسته شما د منی میډیا کسته منګرنین بزمی تر کسته شما د منی اقتصاد منګرنین اگر شما امیر ترین آدمای دنیا را توخ کنین یا امیر ترین آدمای امریکا توخ کن منی زوم کسته بسیار زیاد کسته مردمای یهودی کسته شما منی زوم منګرنین بزمو تر منی اکیډمیام کسته شما منګرنین مو تر کسته بز منی فیلم اندستری کسته شما منګرنین بز همو تر کسته شما نوبل پرایز رم کسته شما خبر استن کانسپت کسته خویش زار شاید شما کسته زی پیشم کسته شنده باشین بزو مرتکم کسته زی کی پرسان کدت بزو تیمو گفتد ما کسته گو جواب ندارم شما شاید ویدیوشم کسته تو میتنین ولی سوشل میدیا باز این ویدیو که ما درو ذکر شرمونم منیزی کسته ای درو کوشش کرد که مطلب جواب زیر قد استاتستیکس بده جو تروی استاتستیکس کسته که یعنی مطلب نارملی جویش مردما کسته سر دیگه مردما کسته 1% زیاده بازو کسته مطلب یک کرف داره نه مطلب وقتی که تو گب استاتستیکس رو میزنی یک دیستریبیوشن والا که انت تا کرف است بیسد اون شیپ ازو کسته تو گبش میزنی و وقتی که فرض مثال کسته یک دیستریبیوشن که داره اور کسته بیل شیپت کسته موقع چر کرنگه چیزا ما نمیخوام شما بورینگ کنم خالی مطلب اکثری مردمار کسته حساب کنو که د غول مایه بس مطلب مو چر که مطلب اگر یک دنه غونډی د عنوان مثال اگر شما بگن حساب کنو که پشت شطوره بگن کوهانی شطوره یا پشت شطور که بگن او رنگه نینزی واره نه رنگه دایره دیگه تو کنی مطلب یک دنه دوم داره ټیل بازی کسته یک دنه غونډی داره بازی طرف شم کسته دو ټیل مطلب دو طرف کسته که ټیل داره او مطلب او جای است که اونار کسته د زبان استاتستیکس کسته اونار اوتلایرز میگه دیگه یک طرف که مثلا طرف نگاتیو کسته او آدم است که بسیار کم پرفورمنس داره لو پرفورمنس داره بازی غول شیپ کسته اکثری مردوار نشون باز آخری ټیل کسته اکسپشنل آدمار نشون میده که اونایی که مطلب از سری اکثری پاپولیشن کده زیادتر مطلب د غول ازی که ما اون اوریج ازی دیگه ساده گبه مطلب ما نمیخوایم شما رو بور کنم مثلا ما دیگه گبا دارم که مطلب ما میخوایم بگم و وجهزی که مطلب ذکر زیر منو ما قدش شما کسته میخوایم بگم به هر حال دیگه او مگه سر دیگه پاپولیشن کسته یهودیا کسته تقریبا 1% کسته ذهینتر در مطابق تیستا کسته که گرفته شده باز اکثر مردم کسته کوشش نکی در توریزی کسته اوره می فینومینر کسته اکسپلین کنه که یاره ای یهودی مردم کسته از سر نسبت دیگه آدم که ذهینتر است مطلب ما چرکی مطلب سایکولوژیست است دیگه از لحاظ استاتستیکس گپ میزد انال کسته ما د ذهن از ما کسته و صحیح نوات مطلب ذهن از ما کسته و اکسپلینیشن را کسته قبول نکرد دیگه نال کسته ما اکسپلینیشن از خود خور مگم لیکن پیش از اینکه ما اکسپلینیشن از خود خور بگم ما کسته اول مگم که چرا این ویدیو را ما که گوش کردم باز ما چرا 12 بجه شب بعد کسته ما شدم پیش کامرا پیش خشندم که یار ما بیشتر دوباره ایزی کسته یک دنه ویدیو ریکارد کنم وجهش یه طرسته که نارملی کوئی چیز که د ذهن است ما اگر تو شاوخوا میشی صبح که تو بال میشه خب معلوم دار است زندگی هر کس کسته از خود خو یک گلوک کسته تو
مشاغل داره که مطلب که تو باید که درباره از سوچ کنی. خب معلوم داره تو پورا روز خور که تو پلین نیست و بگاه که تو خبری که ما یعنی A B C D E F G مطلب یعنی نمبرز کار را که ما در دوران روز کدنیم امروز که کدنیم تو خبری از پلین کدی آلریدی دیگه. بازم خاطر که شاید تایم ملاو نشنه و درباره چرا که ذهن انسان که تر دیگه چیزا مور بزو زیاد تمر. خب در نظر از من خب بس ارجنسی چیز است. مطلب منی زی چره ما در نظر از ما چرت محسوس کردم که یار ما خیر 12 بجه شب بعدم که میشونم ویدیو که ریکارد دوباره ازی ارجنسی از خاطر ازی است که گفتم پیش از اینکه زیاد ما که جور کنم چرا که جوردن پیترسن وری آدم که سلیبریتی است در سوشل میدیا او خاص طور پر متر که مازی په د شروعی ویدیو گفتم که نه مطلب منی میل پاپولیشن که است زیاد پاپولر ده منی مغرب که است خاص طور پر نوجوان میل آدم که است و این خود یک پالیتیکس دیگه اگر ما که است بگم که است این ویدیوشم کافی دور دراز میشه و ما بلی تاپیک پس میشی این باشه انشالله که است برای گو ویدیوی دیگه که مطلب مو درباره جندر پالیتیکس که است گوتیم دیگه دوبارهش که است گپ میزنی. به هر حال دیگه مطلب یک آوازی نوجوان میلز است که مطلب وقتی که سوسایتی تو پولیتیکلی تو پرشر نه ایز مرتیکا ایز نوجوان مرتیکا خاص طور پر بازو مطلب یک در جوابی سایکولوژی مطلب حساب کنو که جوردن پیترسن کی گپ مزنه مطلب مردم مرتیکو محسوس نه و نوجوان مرتیکو خاص محسوس نه کی یاری آواز از موسته بس خامخا یک آدمی که مطلب بله سوشل میدیا سلیبریتی شد در حد یک ملک کست محدود نمونه دیگه او کست فالوورز از او کست اکراس د گلوب موره بس همزه خاطر محسوس کردم که شاید نوجوانای از موم کست که یک گلوکش که مثلا در استرالیا یا در امریکا میشنه یا فرمسال در یوروپ میشنه و همی تر کست در پاکستان میشنه در افغانستان یا در ایران میشنه خب معلوم داره چرا که چیزایی نه کست ترجمه میشه در منی اردو در منی فارسی کست بعض وقت ترجمه میشه بس اون نوجوانام کست بایر گوش کنه بس اینفلوئنس بگیرنه مطلب بگه یار واقعی همی آدم کست سه گپ میزنه دیگه ما امزو خاطر گفتم بیلی که ما ویدیو جور کنم برای نوجوان دوستایی که اگر قد جوردن پیترسن وری آدم کسته که روی دوری میشه پیش ازی که مطلب گب ازیر ایزی تیز کسته قبول کنه یا بگه یار اینی آدم سایکولوژیست اکسپرت دیگه پروفیسر است بس یار چیز کی مگه بس صحیح است بس امزو خاطر پیش ازی که چیزا کنین دیگه ما اینجی میخوایم چیز بگم که یک آدمی که بشک پروفیسر باشه بشک سایکولوژیست باشه بشک پروفیشنل آدم باشه بشک کسته انباری کتابا پیش خوبیله یا انباری چیزا که است پیش خوبیله کریدنشلز که است پیش خوبیله نه دیگه بشک که است برایشون بایره یا رنگ تایتلز که د پس پشتی نام خو که است که میخوای ده لیکن لازمی نیست که است هر گپ که اونام ازنه گپ ازنه که است صحیح باشه حتی که امی عالم که ما روی دوری که امرشتم قدش مو گپ میزنم لازمی نیست که شما که است گپ از مر ایزی تیز بگیرن باید هر گپ که تو میزنی دور گوگل است آسان برن گوگل کن تو کن خاص طور پر اگر او کستا شماریات میده نه اگر اعداد شمار میده اگر استاتستیکس کست استعمال نه برن اگر گو گپ میزنه که گو کلیم است بشین یک دفعه سرچ کن تو کن دیگه اپینین کست درباره از کست چیز است بزمزی خاطر کست ما این ویدیو کست د عنوان یک مثال کست برای دوستا کست شروع که لازمی نیست که یک آدم که دمنی فیلد خو اکسپرت است در گپی که گفت شما کست گپ زور ایزی تیز بگیرن حتی که گپ از مرا مثلا ما کست ویدیو که جور کردم ما شاید ما دو نیم ساعت کست زیاد کست ویدیو جور کردم شاید شما کست بشنن انالایز کنین یک کلانی سیز و گبر کست شاید شما ریجکت کن ریفیوز کن یا کسته دیگه برای ما کسته قابل قبول است چرا که مطلب هر آیدیا که ذهن انسان کسته که مایه دیگه مطلب تو تقریبا ذهن خود انسان کسته اکثر از او آیدیا کسته ریجکت منه بس لازمی نیست که مثلا کسته چرا که یک اکثری آیدیا است تو ریجکت میشه بس تو باید گپ نزنی یا مطلب تو کسته خود خوره پرزنت نکنی نه مقصد تمام چیز است که اگر آیدیا چای که تو باشه از ما باشه یا از گو اکسپرت آدم باشه پیش ازی که مطلب موره اکسپت کنی که مثلا یار اینی گپ صحیح است اور کسته مو باید انالایز کنی اور کسته مو باید از منی چانبین کسته تیر کنی خب مو مورد دوباره ازی سوال کسته که آیا یهودی مردمان نسبت د دیگه مردمان واقعا کسته ذهین تر است خب این کسته مطلب تو میتونی از چند نقطه نیاز تو کنی اگر مثلا تو یک بیولوژیست است اگر تو ساینتیست است اول نگپ کسته تو طرف ژنتیکس مور
بس شما خبر هستین که مردمای یهودی که است اونا تقریبا که است صرف منی خودون که است عرسی مونه نمیگم که مطلب دیگه مردما که است عرسی نمونه لیکن تو اوتم هی که است تو جویش گفته میتونه که مطلب تو از لحاظ انسستری که است تو جویش باشی خود خبر هستین که او رنگ اسلام رنگ کریسچنیتی یا رنگ عیسایت وری نیست که مثلا هر کس کنورت شنه هر کس مطلب که است مذهب که قبول کدو جوش نه البته مطلب مسلمان دیگه خود شو خبر که تو هر کس کی باشی تو کلمه خواندی بس تو مسلمان دیگه بلکه منی یهودیت که است این چیز نیست منی یهودیت این طرز که تو باید که است از ای کوابه که است تو یهودی باشی بس که است تو یهودی جور چیزام شی پس از لحاظ ژنتیکس اگر ما ارتوخ کنی یک کمیونیتی که منی خودون که عرسی نه جینز که که سیمیلر باشه او هر چقدر که خوب جینز باشه او که است چرا که دایورسیتی منش نداره او از خاطر که است میتونه خوبیاشی و خامیاش که است چیزاش نه واضح بالکل که است منیزو چیزا باشه امزو خاطر که است مور گفتن میتونه که از لحاظ ژنتیکلی که است یهودیا که است نسبت د دیگه مردم که است ذهین تر است چرا که ریزه پاپولیشن است منی چیزش که است خب برای اینکه که مطلب یک کلیم خوره که است ما یک مزید یک اوییدنس دیگه به خالیم تر بغیر چیزا که است رد نکنی نه دیگه مثلا نال که است تو آی کیو لیولی منی امریکا و اسرائیل رگر تو کمپیر کنی آی کیو لیولی امریکایا که است اثر آر کیو لیولی اسرائیل که است زیاده خود شما خبر است منی امریکا که است هر رنگ اقوام است منی اسرائیل که است صرف که است یهودی ما نمیگم عربام است دروزم است لیکن اکثر که است اونچ که است یهودی است دیگه نسلا یهودی آدم در منی اسرائیل است خب منی امریکا است 2% لیکن 2% پاپولیشن امریکا که است جو منی اسرائیل که است اکثر مردمش که است نسلا که است یهودی است پس آی کیو لیولی امریکا که است بالتر است از آی کیو لیولی مردمایی که در منی اسرائیل است پس این خود چی که است یک کٹا گب است که مثلا که است اگر یهودیا که است نسبت دیگه مردم ذهین تر بود خب باید آی کیو لیول از نامنی پوری دنیا دیگه ٹاپ از دیگه که بسیار که است والو لیکن مو تو نه اگر تور کمپیر کنی قد دیگه ملکا که است آی کیو لیولش که است از اونها زیادتر میشه و دیوم او استدیایی که مطلب پیش شده و استدیا یخ وکونه است و دیوم که است اونا که است ایر موگه کی از منی انتلیجنس که مختلف انواع و اقسام است منی دو انتلیجنس که است منی دو ایریه انتلیجنس که است مردمایی که جیویش انسستری داره یا فر مثال که است یهودی نسل است اونا اثر دیگه مردما که بهتر پرفارم کده او دو ایریه کدام است یک چیز است یک که است وربل است وربل مطلب که است الفاظ که تو مطلب منیزو که است چیز منی و دیوم که است متمتیکل است دیوم که است خو اینی دو فیلد که است لیکن در مقابل دیگه ایریای ذهانت که است دیگه مردما که است سر یهودیا که زورتر منی خودم زو تستا که است مثلا که است اسپیشیل اینتلیجنس را که تو دوغونی مثلا که است تو تصویری د دیگه زیوانی که دیگه مردما که است سر یهودیا که زور منی زی دو ایریم که است نسبت دیگه که است یک فیصد مطلب مو استاتستیکس رو گپ چی میزنه که اینا مطلب گاب ده دیگه 30 سال پیش که است شما که است ما که است چرک استاتستیکس درو نمیدم شما را اعداد شمار که است شما نمیدم شما این چیزا خودون چون که است گوگل میتن یک لحظه که است تمام از این چیزا که است پیدا میتنین وریفای که است میتنین که است شاید بهتر نمبر که است باز همزه خاطر که است ما که است این صرف مو یک بیسیک استراکچری فارمیتی چیزا که است گپ میزدم فارمیتی آرگومنت را اینج که است فارمیتی بحث را که است اینج ما که است درو گپ میزدم خب یا خوشت مو گپ ژنتیکس را زدی و گپ اینتلیجنس را زدی که اینتلیجنس اگر مو میدا کنی صرف منی دو ایری و منی زی دو ایری هم که است خاطر زو که است مضبوط است او چرکی اینج منیز نکست یک چیز است که رو مگه کلچرل نپوتیزم یعنی مطلب شما منی پاکستان شما خبر استین دوستایی که منی پاکستان منده منی افغانستان منده اونا خبر که میشه که مردم اگه میزدم یاری ملکا از خاطر ازی که است تباه شده چرکی د منی از نکست اقربا پروری است اقربا پروری ساده گب است دیگه مثلا که است تو امو افرادی خاندان خور که است تو چکارنی مطلب پروموت نی اونار که است سپورت نی دیگم د قیمتی باقی معاشره که است شما می چیز که است د منی حکومت پاکستان میگن منی حکومت افغانستان هم که است شما میگن نمز خاطرم که است ملکا که است درو تبام شه چرکی مطلب اگر
اونام یا مطلب اونایی که اقارب از ما است، اونایی که رشته دارای از ما است، اونایی که خویشاونده از ما است، اونا کست بشک کست دمپ باشه، بشک کست ناکارا باشه، بشک هر چیز باشه دیگه اونا تو کست کوشش نکی پراپ اپ کنی یا اونا کست د پوزیشنای بیدی که اونا کست پوزیشنای اختیار و چیزی معاشره کست باشه. خب از اگر اونا نالایق مردم باشه، دم آدم بود، خب میزنه دیگه وی ارگانایزیشن را یا وی اداره را کست یا او حصه معاشره را کست در به در مونه دیگه. لیکن د مقابلی خویال اقربا پروری اگر باعث تباهی او د افغانستان و پاکستان وری ملکا شده، پس چرا د منی جویش کسته کامیاب است د جایزی که اونار ناکام کنه اینچ کسته اونار کسته کامیاب کده الټه د منی چیزه کسته وجهش از خاطر زو است که اینج کسته د جایزی که اقربا پروری باشه، اقربا پروری حساب کنو وراثتی یا ژنتیک کسته باشه یا نسلن کسته باشه، یعنی د بنیاد ازی که مثلا چرکی جینز از مقد جینز از نزدیکتر است، یعنی مثلا تو خبر است که برار قد برار جنس نزدیک است تا برار و بچه کاکا کسته دیگه، تو مطلب د بنیاد رشته داری د بنیاد خویشاوندی کسته مو گپ شمیزنه. لیکن منی جویش کسته او کلچرل نپوتیزم است، کلچرل د زیوان که اونایی که هم فرهنگ است اونایی که کلچرل چقدر است سیم است، تو برای از اونا کسته خویشاوندی، تو برای از اونا کسته چه زمانی دیگه همزو خاطر تو میگنی که مردمای یهودی است دیگه اونا کسته تو توغنه که بچای برای اولتای ریزیخ کسته خاص کمپا دارن، خاص سکولز دارن، بس منی هر کالج منی هر یونیورسیتی کسته اسپیشلایزد اسکالرشپ کسته بریز ندارن و اونا حق داره که برت رایت شی. اونا کسته گفتم شی که یک دفعه اونا تریپ مبره د اسرائیل مبره، بشک تو د امریکا پیدا شده، بشک تو امریکایی سیتیزنی، کانادین سیتیزن باشی، استرالیان سیتیزن باشی، بشک تو هندوستانی سیتیزن باشی، بشک یمنی سیتیزن باشی، بشک دگو افریقایی ملک کسته تو سیتیزن چی باشی، اگر تو یهودی هستی تو حق داری که مثلا کسته تو یک فری چکر کسته تو اسرائیل مبره تو انترودوس نقد از اون ملک کسته دیگه دروازه وازه دیگه یک بلوک جای کسته دروازه کسته برای تو واز میشه، چای که دروازه یونیورسیتی باشه، کالج باشه، بزنس ها کسته دمنی یک بلوک جای کسته دمنی سیاست باشه، دمنی میډیا باشه، دمنی هر چیز کسته. اینی کلچرل نپوتیزم کسته بسیار کسته زیاد اهم داره و او چیزی که ما میخوایم اکسپلین کنم او هم کسته در بنیاد نمزی است که اگر شما میگرین که مطلب مردم یهودی نسبت در دیگه اقوام کسته پرفارمنس کسته بهتر اوور ریپریزنتیشن داره دمانی همطور که ما مگو ما خود در رو ریپیت دمانی سیاست کسته دمانی اقتصاد دمانی میډیا کسته و دمانی اکیدمیا کسته اگر شما میگرین و دمانی ساینس کسته شما اگر میگرین که اوور ریپریزنتیشن داره وجهی از خاطر چیز از خاطر کلچرل نیپوتیزم است. آیا کسته مو صرف ده حد یهودی مردمان نه، ده حد یهودی مردمان است، دمانی هر جایی که کلچرل نیپوتیزم منی هر طرف مردما که تو میگرنی اونا کسته کامیاب مردمان صرف نه کسته ده حد یهودی محدود نه بنی دیگه مردمان. اینال د عنوان مثال شما دمانی چیزه کسته دمانی اندیا کسته شما یک بلوک پاپولیشن پیدا نین، یک گروه مردمار پیدا نین که نسبت دیگه کسته کامیاب تر است. شما د عنوان مثال پارسیار میگنین که هم منی اندیا هم منی پاکستان کسته چیزه هستن زیادتر اوور ریپریزنتیشن دارن، منی میډیا کسته اوور ریپریزنتیشن دارن، منی اکیدمیا اوور ریپریزنتیشن دارن، منی اقتصاد کسته اوور ریپریزنتیشن کسته شما میگرین کسته دارن. نامو تر کسته شما دیگه مردمار کسته میگن خاص طور پر براهمن منی انډین کسته کاست گروپ مردمایی که مهاجرت کردن از منی انډیا کی برو د منی یورپ یا د منی امریکا زیاتر ډاکټرا او انجینیرا او زیاتر کسته کی مردمایی که منی سیاست ماین کی از انډیا ریپرزنټیشن انډیا کسته د منی مردما منه و کامیاب هستند د منی از ملکا تو مو میگن که اونا تعلق قد براهمن گروپ است، کاست گروپ هستند که اونا مستن کسته خودون چم خبر رنگی یهودیا اور کستم تر منی خودون خارسینه. لیکن مسئله اینجی صرف اینی است که مردما کست صرف د منی خودون خارسینه، اصل مسئله یہ است که اونا کلچرلی خودون هر کست اثر دیگه کست بالتر میگره بزونا که یک دفعه دیگه این مطلب ساده گپ ما میخوایم اکسپلین کن پیش از اینکه مطلب ما اکسپلین کن بلکچن مثال دیگه بدم که برایش موکسته کلیئر شنه. دنوان مثال مثلا منی پاکستان شما میگنین، میمنار میگنین، بحرار کسته میگنین، اسماعیلیار کسته میگنین، تو قمنان مثلا یک ریپرزنتیشن است. اما تر کسته شما د منی چاینا کسته یک خاص مردم است که اونا کسته مهاجرت کردن از طرف نورت چاینا شما سرچ میتن که مادن طرف سمندری علاقه کی است. حال مثلا شما میگنین که اکثری
تجارتی جای اقتصادی و فرهنگی جای چاینا کسته طرف جنوب شسته طرف سمندری علاقه کسته اما تا میگرد بر نزدیکای تایوان کسته هنگ کنگ دینمزی ایریا کسته اینمی جزایر که تو هر چقدر کی از لحاظی هر چقدر که شما ساینس تکنولوژی شما میگرن اقتصاد میگرن چیزا که شما دمنی دنیا که درو دامینیت میشه اینی مردمای دینی علاقه کسته خاص کسته و اینا که دمنی یوروپ امریکا که مای مردمای نمزی ایریا کسته چاینا مای نسبت د نورت چاینا د سنترال ایریا چاینا یا ایست چاینا کسته شما کسته پس یک مخصوص مردم است که شما دمنی روس هم پیدا میتن منی چین هم پیدا میتن منی هندوستان هم پیدا میتن منی ایران هم پیدا میتن منی پاکستان کسته شما پیدا میتن منی یوروپ هم پیدا میتن منی امریکا هم کسته شما پیدا میتن این مخصوص کمیونیتی کسته چطور کسته جور میشه و از خاطر ازی است که اینا کسته دینوان مثال فر مثال اگر یک آدم یک گور پیدا نه که کامیاب باشه خب باز اگر گرد برد از او مخصوص کامیاب آدما هی کسته جمع میشه نه اگر شما میگن یک مخصوص کسته و او کامیابی کسته کنتیجیس است یعنی وبایی وباوری است او پیلاو میشه لیکن او د یک خاص محدود چیزا کسته پیدا میشه از خاطر ازی که اون از خود یک خاص سرکل پیدا میشه نه مثلا ما فر مثال ما کسته بسیار زیاد گور پیدا نه منی گو چیز کسته بسیار کامیاب میشم و آدمایی که گرد برد مسته خالق ما قدزنا کمیونیکیت ما رازای کامیابی خموکم دیگه بس ما اپورتونیتیز کی برای ما دروازه آواز میشه ما اپورتونیتیز خبرم بزو آدمایی که دزمن از دیگه و اپورتونیتیز خبر دروازه خبر و خام نسبت د اوریج لیول معاشره کسته و آدما کسته زیاتر کامیاب میشه دیگه دینوال مثال کسته فر مثال اگر یک خاندان کسته میشنه کامیاب میشه از لحاظ اقتصادی کسته کامیاب میشه بازو کسته قابل ازی میشه که بچای خور خوب اسکول رای کنه باز وقت که بچایش کسته چرکی خوب اسکول رفت خوب کالج خوب یونیورسیتی رفت خب معلومدار پرفورمنس از نه کسته اکادمیک پرفورمنس از نه دیگه که بهتره چرکی اونا د خوب لیتریچر د خوب چیزا کسته اکسپوژر در کلچرلی اثر دیگه که بهتر است باز اونا کس کالج یونیورسیتی بدر شد خود چرکی اونا کس کامیاب اگر فامیلیش کامیاب بود قد کامیاب آدما که روی دوری بود مثلا کس منی حکومت باشه یا فر مثال د منی کارپوریشنز باشه یا کمپنیا باشه یا بزنس ها باشه یا هر چیز باشه دیگه اونا خود چرکی شناخته دارن بس برای نه دروازه واز میشه بس اونا ایزیلی نسبت د کم کمپیتیشن منیزو فیلد امور وقتی که تو منی پروفیشنل فیلد د قراری چقشتی خود تو کارز نه تابال شدی قد پروفیشنل آدما روی دوریشتی خو معلوم داره که تو یاد میگیری دیگه مرنگ انسان باشه که تو یک کار که بار کت خو خامخا چیزام شه بازم خاطر کستونا ایزیلی اثر دیگه که بهتر اکسپوژر داره بهتر یاد میگیرن بهتر کلچرلی چیزام میشن باز اونا کسته بهتر پرفورمنس هم کسته داره پس اونمو کسته اینتر کسته کامیابی کسته اینتر اسنو بال وری کسته پیلاو میشه کٹم شه بازم خاطر کسته شما یک اینی چیز کسته کلچرل نپوتیزم کسته ما در ذکر شد منم که اینزی خاطر است که یک دفعه که یک گروپ که گو چیز که پیدا نه اون کسته دمنیم زو گروپ کسته اونمو کسته پیلاو شده مار لیکن تمام چیز را کسته اکسپلین نمونه او دیگه چیز که مثلا که اکسپلین نه او انمی دو کلچرل خاصیت است که دمنی یهودی است که او از خاطری چیز شسته که او حصه فرهنگ از ناسته حصه فرهنگ شی چیز که حصه مذهب شی است حصه مذهب شی این حال مثلا ما د زبان مذهبی بگم خو مثلا ما زبان تاریخی اینا میسنم د زبان علمی نی است د زبان چیز د زبان عقیدتی کسته گپ شی یعنی د زبان عقیده مسلمانان لیز گپ دی خو مطابق عقیده مسلمانان کسته یا بله یهودیا کست از تمام زیاد پیغمبر آمده امی طرح نه مثلا کست پوره شمار اگر توکن از تمام زیاد پیغمبر کست بله ازن آمده و اکثری پیغمبرار کست اینا ریجکت کرده تمام پیغمبرار که بله ازن آمده تمام کست دیگه یک گلوک پیغمبرار که شما میگن کشتشتن یا چیزشتن خویی یک اشاره مونه طرف یک کلچر اول پیغمبر کلو بله ازن آمده خو مثلا کسته اگر یک قوم باشه که دبلی زو پیغمبر کلو مایه مطلب شسته که او قوم کسته بله یک چیز کسته زیاد توجه میده نه که مثلا کسته دمانی زو قوم مصلح زیاد آمده مطلب و آدمایی که کوشش نی که قوم خور نجات دهنده متفکر آدم سوچ غور فکر والا کسته این طرف یک کلچرل حسی زو کسته پوینت اوت نه و شما منیزی اسپریت مردمش میگن که مردماش کسته مصلحای کسته هم مصلح هم زیاد میماده باز مردماش کسته ریجکت هم زیاد میکنه از خاطر ازی که منی یهودیا کسته کلچرلی بغاوت کدوره
مطلب انتלקچوال بغاوت رو مادر و گپ میسن میتونه که مثلا بالش مشتری لغت کری و دو کری و چیزا کن نه انتלקچوالی والا کسته از لحاظی تفکر کسته یعنی مثلا گو کس که گو گبر کی شیر گفت یک دم ور کسته از ایت اس قبول نمونه یا گو آدم که اکسپرت یک آدم که مصلح ما یوم ما اکسپرتم دیگه ما مفهم که منی معاشره اینی خرابی است به اینی خرابی اینی فیکس میشه بازو آدمای آمیش کسته تو نمیگه wait a minute گفته انگریزا کسته wait a minute صبر کو بل ما کسته بیشتر غور کنم سوچ کنم فکر کنم این ترست یعنی بازو کسته میشنه غور نه فکر نه مزید خامیاش مزید چیزاش کسته دمنی زو برو بدن یا زو کده بهتر کسته سولوشن بدن پس تو کو مردماش کسته رنگ رمه گوسپور نیسته بلکه مردماش هم کسته انتלקچوالی استیمولیټینګ چیزار کسته قبول داره بزمزی خاطرم کسته اینمی چیز کسته اور اکسپلین نه صرف که اونا مطابق عقیده از پیغمبر بنی زیاد معنی مصلح زیاد معنی بز مردماش هم کسته یکدم عقیده نمونه باور نمونه بلکه مردماش کوشن مونه کوشن اینی چیز کسته باعث استرانگ چیزی از ناس خاطر ازیشته که یالی دمنی چیزا کسته بریز یک ایسیت از خاطر ازیشته که دور از مو مثلا دمنی کالج دمنی یونیورسیتی کسته کمپانیا توغونه یا حکومت کسته توغونه که کدام آدما کسته خوب ایدیا داره نو ایدیا داره کدام آدما کسته زیاد چیز است بس مردم یهودی کسته که ایدیا د زین چه ما دو کسته موگ اگر مثلا کس حتی که بعضی چیزایی که مثلا دمنی معاشره اگر موم گیاره منی معاشره نی گب یک ترند یک چیز است ما اگر برم بریزی کسته یک بله اخبار لکای کنم یا بریزی کتاب لکای کنم بریزی ویدیو بگم یا خلاف از ما گب دی مردمان ور لعنت ملامت منه پس موچ کار دان خور زب منه لیکن اینا منی یهودیا کسته ای اپوزیت است اگر تو فرم سال رافتی یا گو نارم که منی سوسایتی تو خلاف از انتלקچوالی رافتی لکایی کدی کتاب جور کدی یا گب کی زدی مردماش تبلی टेबल के मिशना मतलब गिरद बार दोस्ता के जम मुशन फैमिली के एक जाय के मिशन दोस्ता के हम यार तुझ तोर सोच कदे राजी पेशे को सोच ना कदत वो इनकरेज मिशा वो अप्रिशिएट मिशा मने माशरेज मुकस्ता वो अपोजिट است مثلا اگر نوجوان بچا نوجوان دخترو نوجوان چیزا که انتלקچوالی که مخای روی دوری بای مردما کسته ولی زبانش تخمرنه ولی شکل تخمرنه ولی کالاش تخمرنه بکگراوندش تخمرم شه فامیلیش تخمرم شه تعلق شته که تو از فلانی منطقه تو از فلانی منطقه تو از فلانی خاندانی فلانی انتر ما انتر خلاصه کسته کوشش نی که مو ڈسکریڈٹ کنی ڈسکریج کنی چیزا کنی بس اینی چیز کسته منی از نه کسته او اینچ کسته انکریج میشه بزمزو خاطر رو ناوشنین که اونا اطارتش قبول نمونه اگر مطلب منی میت ما از خاطر چیز نه که اونا کسته میشنه کوشش نه که پروف کنه برای پروف کدو تو دو چیز ضرورت داره یک وربل لفظی تو طاقت باید تو کنوینس کده بیتنی و دویم کسته تو شماریات عادات میتمیتیکس یک کلان لنگویج که تو مطلب زریزی کسته تو پروف منی پس اینی چیزا کسته منی از نه کسته کلچرلی مضبوط شده و چیزا شده گفتم یک کلچرال نپوتیزم است کلچرال نپوتیزم من یک بلوک سی دیگه دنیا هم چیزا کده لیکن من یهودیا یک چیز دیگه منار یونیک کده اون مذهب شسته من مذهبی انتלקچوالی ولا کسته اینا کسته کم انتر باغی کسته چیزام شه و او اپریشیت میشه من مردمایش کسته من چیزایش کسته پس همزو خاطرم کسته نسبت د دیگه مردما کسته اونا انتלקچوالی کسته کامیابتر از خاطر زینی که اونا ذهین است از خاطر زو و دیگه چیز کسته کافی که مطلب ما کلو خوشی مایی مطلب من دیگه امریکایی است ان جنرال است لیکن یهودیا کسته اینج کافی ولی زو فوکس نه که اولتای ریزی خورن امنا کتاب گرفته خانده خاودل جینه این بسیار بهترین کلچر ازی کده مطلب اگر تو وربلی مطلب اینالی بچا کی خود دوری مطلب هر قومی که اولتایش کسته وربلی سترانگ باشه ورب مطلب کسته لفظی مطلب ذخیره الفاظ کلو خوبش باشه کلو خوبش گپ ده کلو خوبش لکایی بیتن کلو کنوینس بیتن اونا خامخا کامیاب میشه منی هر چیز اور ریپرزنټیشن میشه منی پالیټکس میشه منی میډیا میشه منی اکیډمیا میشه منی بزنس میشه چرکی سیلزمنی دیگه منی بزنس و سیلزمن گپ زدوی دیگه تو کنوینس کدوی دیگه تو گوچ کی میخوای سودا کنی چه خاص تو خوب سیلزمن بودی ختم دیگه تو هر چه خاص خوب چیز جور کنی کر تو سودا نه تنسی تو منی بزنس تو فیلی اگر تو خوب بزنسمن باشی تو فول کچره چیز رم فول در قراری خوب سودا میتونی خوب سیلزمن که تو باشی خامخا تو کامیاب میشی پس امزه خاطر اینا کسته چیکار که ولاتای ریزی خور تیم شاو کسته قچی ای کباباش و ضرور تایم بدرنه اونار کسته کتاب خانده اونار خودل جینه عالمو پالیوزمو کسته همسایه عجای باکول استن اولاد مولاد تمام مطلب رفتن هرکس خانه چیز اگر شما خبرن که جدا سالش نه علی هر روز روتین کلچر شکسته باکل گای میشنه میخانه گای اجای میشنه
کتاب کسته میشن، کتاب کسته میخوانن، بازاردش کسته دوباره زو بحثن، دیسکشنن، خندنن، مزاقنن، تو بهترین تیرم شه. از مو دخترو بچایم که مطلب منی رومانتیک ریلیشنشیپ از مو چکن گانا گانا گوش کنی. من خلاف گانا و دانس نیستم، مطلب من خالی ترو میگم که تو کو مثلا یک کلچرل اکسپکت دارن که مطلب برای خوب تایم که مثلا اگر توی گو خوب جای میشنی، خوشنمای جای میشنی، گو خوب ریلکسینگ ماحول میشنی، یا در خانه که تو میشنی تو که گور خوشتری پالش میشتن کتاب میخوانن. مطلب کتاب حصه یک پارتی رومانتیک ریلیشنشیپ است من نه، خو یک کلچرل اکسپکت است که ور استرانگ نه دیگه، وربلی ور استرانگ نه، انتلکچوالی که است تو استرانگ نه. خامخا دیگه تو فرض کو که دو گروه هست، خب یک گروه که است که نوجوان دختر و بچه‌ای که دیگه خوش داره، یا نوجوان یا زن شوی که یک جایی که میشه اونا دانس نن گانه میخوانن. یک گروپ که است اینجا میشنن برای خیلی کتاب میگیرن و کتاب که است میشنن میخوانن و دیسکشن نن درباره شی خواندن مزاح به شک استیمولیتینگ والا، به شک استوری والا ناول باشه. لیکن تو خود خبر که دبنیزو خو ایدیاز نه، دبنیزو واقعات میشه نه، دبنیزو نو لفظا میشه نه، واقعات ذکر کدوش که است تو چیکار خامخا که تو میخوانی خامخا وربلی تو اثر دیگه که استرانگ میشی، خامخا ایمیجینیشن تو اثر دیگه که مضبوط تر است، خامخا که است ایمیجینیشن تو پهلاو تر است، خامخا وقتی که تو د لیول پرفورمنس یا دو گروپ بیل خامخا گروپ پرفورمنس لیول چی بالتر مورد دیگه لفظایش مور کنوینسینگ است، گپش مور کنوینسینگ است، چرا کاروبارش تعلقش قد انتلکت است. و دویم که استمتر ما گبی میترم که زدم تو که مثلا اینی اکسپلینیشن است که در نظر از ما که باعث کامیابی از نشده که مثلا یک مذهب شم که نال تو که کتاب نه نال مثلا کتاب رو که تو بگیری گبی بایبل میزنه. بایبل مطلب شست مجموعه کتاب ها، یعنی یک دونه کتاب نیه. باز من اینتלקچوالش گفتم نه جمع کرده دوباره مقدس ترین کتابایش که پس تو کنیال دوباره تو کنو اینال بس د مقابل از اینا که خامی کمزوری از مو بد قسمتی چیز است، بد قسمتی تر است که مذهب از مو هم وربل است، مثلا که قرآن است د قول که یا دعاهایش است، لیکن مسئله تر است که اونا منی عربیه. اکثر مردمایی که قرآن میخوانه او معنیش خبرت نیه. اکثر از مو که نماز میخوانی ما تو میگم ما گارانتی میگم که تو امی نماز که مو میخوانی 95% از مو که شاید ترجمهش خبر نباشه، خبرت نباشه که مثلا ما که نماز میخوانم ما درو چیز میگم. پس امی تر دعاهارم که صرف مو شاید که شروعات که سلام شیر که مو خبر باشی که سلام علیک یا ابا عبدالله به عنوان مثال که باقی دیگهش مو چیز میگم مو خبر نی. پس اینمی لنگویج بیریرم که دو قول که مایه اینمی که نه مرتوخ که موز لحاظ زبانی که بسیار کمزور نه، وربلی که مور بسیار کمزور نه. یعنی مذهب که مطلب یک حصه وربل استرنگت از مو باید باشه او که مور درو کمزور نه، خاطر زی که مو مری زبان خود واحد چیز که اینجا بریز مو ایسیت است اون مطلب از لحاظ مذهبی که اون نوها است، روزه است، نوها است که مطلب یک استیمولیتینگ پارت است. لیکن یقین که همون جم که بعض وقت دینال ما دینوان خب مثال خود بدم مور ایزه بود یک گلگ نوهار د شوق میزد میخواندی، لیکن مو لفظایش غلط میگفتی، پورا اشعاریش که مو گفتی غلط میگفتی، چرا که او بعض وقت نوها خانت تا غلط میگفت، تلفظش غلط مو گوش میکردی موم صحیح نمیشنویدی، موم که میگرفتی موم نیم کلا کسته نمیشه رنگین زور نه که مطلب گو کسته گانه میخوانه یک مصریش خبر دیگه مصریش زیاد مورو بزو کسته قد ساز بیز موم دیگه قد گروپ یک جای کی چیزا میکردی. پس اینی چیزا هستن که مثلا کسته کمزوری هم مثلا یه خو کلچرل اکسپکتم کسته مثلا منی آزرم کسته نه منی از مون کسته اقربا پروری که مودری او خشاوندی ولا اقربا پروری مو کلچرل نپوتیزم منی از مون آماده دیگه اینا مثلا کسته اگر مو مطلب منی از خود کسته کلچرل نپوتیزم بیری یقین کو کلچرل نپوتیزم و باز کلچرل پرکتیسیزی که مثلا کسته دیگه مردم آدره انمی وربل و انمی متمتیکل ولا اکسپکت خامخا از مو کسته بال چیزا مورا و آزرگوش خودونشون خبر این که فیزیکلی بسیار خوب است، مطلب کسته فیزیکلی بسیار کسته اسمارتر، مطلب جانایش کسته مناسب، قدایش کسته مناسب، زیاد دردراز و زیاد چاق و زیاد چیزام کسته نیه، مطلب از لحاظ فیزیک آزر کسته در نظر از ما کسته بهتره، از لحاظ چیزام کسته خوبه، انتلکچوالی هم کسته خوبه، لیکن مو باز کلچرل کمزوریا داره که مثلا کسته او مور چیزا کده نال دینوان مثال ما ویدیو دو دراز باشه بخشش باشه مطلب ما چیزا میشه
دوستا که تایم شما نمیخوایم ضایع کنم. اینا مثلا ما در عنوان کمپریزن میگم این تیمایی که تستاک شدن که مطلب یهودیان نشوندن او زمان اگر تو توخ کنی باکولویزم مثلا در 1970s اگر ما توخ کنی یک کلان حصه از ارجات کست توال گاڑی را لاوش نکردن اونجی دمونه پوری از ارجات تو اسکول وش نمیکردی مطلب دیگال تو اونجی نه کالج بودن نه یونیورسیتی بودن خب او زمان که اونا کست درو انتلیکچوال مطلب اونا کست درو کوشش میکرد که دیسکوریار چیزار گپ شده اینجا از ما یک باکولا و آجایگو از ما کست بچارگو نه اسکول رفته ده نه کالج رفته ده نه یونیورسیتی رفته ده دمزو گوسپو سنبال کو مطلب آلو کشت کو یا فر مثال کست جوری کشت کنو یا گندم کشت کنو دمزو چیزای ریزه چیزای کست دمزو ریزه چیزا کست اونا بچارگو اخته بودن مطلب سروایول والا کست ده موری سروایول بوده دیگه اینی مثلا اولنا یا دویمنا نسل کسته که ما تازه کسته قد خاندو و قزنا تعلق داره لیکن ما هم ترکشم بار گفتم یهودیا کسته از خاطر زوم خامشن که تاریخ توخ کن دیگه از کهنه ترین تاریخ که مطلب هم قص پیغمبرار که ماده مطابق عقیدتی ولا هم که ما توخ کنی چی قص مثلا کسته یک لانگ هیستری دارن که مطلب کسته پیغمبران مختلف آدمایش مادن باز ریجکت شدن از یک ملک دیگه ملک کار رفتن تمام چیزا کسته لیکایی کردن گفتن مطلب کسته تو مطلب خاندو لیکایی کدو ریکارد کدو بزنس کدو اینا حصه کلچر شسته حصه فرهنگ شسته حصه چیزی شسته و هر کس دمز خاطر که چرکی منیش نخاندگی نبودی نسل در نسل که تو رفتی خامخاتی که تو وربلی سر دیگه کده تو مضبوط تر میشی پس امزو خاطر کسته شما میگن منی فیلم اندستریم کسته اینا چقدر مطلب ده کار شما مثلا ده منی آزرگو چقدر کلو واقعات شده مو یک دنه کسته سهی دراما جور نمیتنه نه سهی فیلم جور میتنه نه سهی ناول لکای میتنه چرکی وربلی کمزوره یک واقع است امور زبانی الله سهی گفته نمیتنه یک واقعی که ولی سر خوش تیرشته امور برای یک آدمی دیگه اینترستینگ امور سهی کنوینسینگ والا گفته نمیتنه امور سهی دیسکرایب نمیتنه دیگه چی که او بیشنه لیکایی کنه در صورت کتاب یا چی که او بیشنه در صورت مووی جور کنه در صورت داکومنتری برو بدر کنه پس امزی خاطر خستمو یک بلوک تاریخی که مو در ریسنت هیستری که مو داره امو الله بریز مو کس انترستینگ نه باز مو طرف دیگه تو غونی چرکی تو خو کلچرل نیدز خو داره نه دیگه منزو خاطر مو میشنی تایکلی درامای پاکستانی میشنی درامای ایندیانز کست میشنی فیلم ایندیان تو غونی هالیوود تو غونی چرکی از خود ازره نیه دیگه واس خود ازره چر نیه چرکی خود ازره گو کست انتلیکچوالی منه کلچر یا ازره کست ای چیزا کست چیزا داده نمیشه اهمیت داده نمیشه اپریشیشن داده نمیشه بلکه سرکوب میشه خب دوستا کسته مزی یک بلوک دیگه هم داره بزی ویدیو کسته داره دور دراز میشه ما نمیخوام کسته زیاد تیم شم ضایع کنم دزی سلسله ما خبر استم دزی اینا شما میتونن یک بلوک اکسپلینیشن یا توضیحات دزی شما میتونه بوده باشه یا میتونه سوال کسته دزی شما بوده باشه به هر حال اگو ایده دارین اگو سوال دارین دزما کسته بیرسنین ما کسته خوشحال میشم تشکر